الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، أو كما قال صدق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. خدمت همه عزیزان و بزرگواران صائمین ماه مبارک رمضان، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. همه شما عزیزان و بزرگواران را به سلسله برنامه‌های دروس رمضانی خوش آمدید میگویم. موضوع این حلقه ما یا این جلسه ما پیرامون صبر هست. رمضان ماه صبر. صبر چی معنا؟ وقتی ما صبر را دانستیم، معنایش را، مفهومش را، آن وقت میدانیم که ماه مبارک رمضان ماه صبره و برای ما درس صبر را میدهد و ما را میخواهد صبور بسازه، جز صابرین قرار بده. صبر وقتی لغتا نگاه میکنیم و میبینیم در فرهنگ ها و در اینها، در لغت حبس النفس عن الجزع، بند کردن نفس از جزع، از بیقراری. نفس خود را رام ساختن که این نفس جزع فزع نداشته باشه، به اصطلاح بیقراری نداشته باشه. این را میگن صبر. در اصطلاح صبر چیست؟ اصطلاحاً چی معنایه؟ الصبر هو حبس النفس. حبس نفس از چی؟ بند کردن نفس از چی؟ عن محارم الله وحبسها على فرائضه وحبسها عن التسخط والشكاية لأقداره. سبحان الله، چی تعبیرات جمیل، زیبا، تعبیرات که انسان را متوجه می سازه که صبر دارای چی معنا و مفهوم هست. حبس النفس عن محارم الله، آنچه که الله سبحانه و تعالی حرام گفته، وقتی نفس میل پیدا کرد پیش رویش را میگیری، صبر میکنی. این نفس به پول حرام میل پیدا میکنه، رشوت، قمار، ربا، اختلاس، غصب. اینها مسائل است که نفس وقتی میل پیدا کرد، احتکار، فورا نفس را حبس بکن، بندی بکن، مهارش را بگیر، او را متوجه میسازی نه اینجا قدم گذاشته نمیتوانید.
و حبسها علی فرائضه، او را نگه داشتن بر فرائض، چیزهایی که بر او فرض شده. این نفس میل نداره به روزه گرفتن، تو را نگاه میداری. میل نداره به نماز، تو را نگه میداری. میل نداره به قیام اللیل، تو او را استوار نگه میداری. برایش میگی که این وظیفه تو هست، واجبه تو هست. و همچنین و حبسها عن التسخط، از وقتی که میخوای به قهر و غضب بشی، این نفس دوست داره فریاد بزنی، دوست داره صدای خود بلند کنی، دوست داره بسیار عصبانی بشی، او را حبس میکنید، نگه میدارید، کنترل میکنید. و شکایت لاقداره، آنچه که در قضا و قدر هست نفس را حبس میکنی که شکایت نکنه. از فقر شکایت نشه، از تنگدستی شکایت نشه، از مریضی شکایت نشه، از غربت شکایت نشه. تقدیر بوده، قضا و قدر بوده. پس این به طور خلاصه و فشرده تعریف صبر. حالا اگر باز هم بحث لغوی صبر، که در لغت صبر چی معنا؟ صبر به معنای شکیبایی، بردباری، حوصله‌مندی، استقامت، مقاومت، تاب و طاقت، تحمل. اینها موضوع معنای صبر هست. همه اینها مرتبط میشه به روزه ماه مبارک رمضان. روزه میگیری نباید بی حوصله بشی، باید حوصله مندی از خود به خرج بدی. روزه گرفتی درست گرسنه میشی، تشنه میشی، باید از خود استقامت نشان بدی. روزه داری، فقیر میآید دست دراز میکنه طرف تو، نباید بی صبری نشان بدی، باید بردبار باشی. روزه داری، گرمی هوا بر تو فشار آورد، باید تاب و طاقت داشته باشی، باید تحمل داشته باشی. ببینید چقدر ماه مبارک رمضان این دروس رو به ما میده. ماه مبارک رمضان هست که انسان شکیبا میشه، حوصله‌مند میشه، بردبار میشه، استقامت پیدا میکنه، تحمل پیدا میکنه. و اگر اینها را نداشت، خب در روزه خلل ایجاد میشه. اگر اینها را نداشت، آن فوائدی که از روزه باید کسب بکنه نمیکنه. پس ماه مبارک رمضان ماه صبره، ماه شکیباییه، ماه استقامته، ماه حوصله‌مندی، بردباریه، ماهیه که انسان باید خود را در ردیف صابرین قرار بده. حالا تو خواهر و برادر در ماه مبارک رمضان شدی جز صابرین. الله سبحانه و تعالی پاداش صابرین چی گفته؟ انما یوفی الصابرون اجرهم، انما یوفی الصابرین اجرهم بغیر حساب. پاداش صابرین بی حساب هست. در قسمت صائمین چی گفته؟ الله سبحانه و تعالی میگه الصیام لی و انا اجزی به. روزه از من هست، پاداشش هم به دوش من هست. جای تأمل هست، جای تفکر هست. لحظه فکر بکن.
الله وقتی میگه پاداش صابرین بی حساب، چقدر خواهد بود؟ پاداش صائمین میگه به دوش خود من. میدانی وقتی یک ثروتمند سرمایه را به دست کسی بده، برو اینها را تقسیم بکن، به فلانی به فلانی به فلانی بدی، برای فلانی تو چیزی ندی، حق او را من میپردازم چون او مقام والا و بالایی داره. چقدر او ثروتمند برای او شخص کمک خواهد کرد. ولله المثل الاعلی. فقط مثالی بیان کردم تا عزیزان بدانند همت پروردگار و سخاوت پروردگار، جود و بخشندگی پروردگار را. امون قدر که الله بزرگه، جود و بخشندگیش هم عظیم و بزرگ هست. پس انما یوفی الصابرین اجرهم بغیر حساب. ماه مبارک رمضان آمده تا صابر بشی. وقتی صابر شدی، صبر تو چنین پاداش عظیم و بزرگی داره. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث چی زیبا میفرمایند: عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خیر. کار مؤمن تعجبی هست، انسان رو به تعجب وادار میکنه و این غیر از مؤمن برای دیگه کس نیست. این فقط برای تو کسی هست که به الله سبحانه و تعالی و رسول صلی الله علیه و سلم ایمان داری. برای تو کسی که الان روز در صیام هستی و شب در قیام. رسول معظم اسلام میفرمایند خب این تعجب چیست؟ اینه که این اصابته سراء، اگر برای این انسان مؤمن فرحت و خوشحالی و نعمتی رسید، چه کار میکنه؟ شکر میکنه. وقتی شکر کرد فکان خیرا له. و این اصابته ضراء، اگر برایش غمی رسید، مصیبتی رسید، مشکلاتی رسید، گرسنگی رسید، فقر و تنگدستی رسید، صبر میکنه، فکان خیرا له، این برایش بهتر هست. پس مسئله صبر خیلی مهمه. الله سبحانه و تعالی میفرمایه اینی جزیتهم اليوم بما صبروا. همانا من پاداش ایشان را میدهم. اونهایی که چه کار کردن؟ چی مهارت از خود به خرج دادن؟ صبر کردن. در ماه مبارک رمضان شکوه نکردن که روزها بلنده، شکوه نکردن هوا گرمه، شکوه نکردن که فلان و فلان و فلان. صبر کردن و از خود استقامت نشان دادن. الله سبحانه و تعالی میفرماید انی جزیتهم اليوم بما صبروا انهم هم الفائزون. اینها کامیاب ها هستند، اینها رستگاران هستند، اینها کسانی هستند که کامیاب شدن. و این صبر به خاطر کی هست؟ الله سبحانه و تعالی میفرماید واصبروا، صبر کنید. واصبروا یا واصبر، صبر کن ای پیامبر، واصبر وما صبرك الا بالله. این صبر فقط به خاطر الله هست، نه به خاطر دیگه چیز. وما صبرك الا بالله، خاطر الله. وقتی در ماه مبارک رمضان تو از خود صبر و استقامت نشان میدی، این صبر تو به خاطر الله هست، این پاداش تو از جانب الله هست. پس بناهن ماه مبارک رمضان ماه صبره، ماه بردباریه، ماه استقامته. ماه اینه که وقتی کسی آمد حرفی برای تو گفت که تو را ناراحت ساخت، حرف رکیک برای تو گفت، حرف زشت برای تو گفت، چون رمضان تو را درس صبر داده
چی میگی؟ اینی صائم، من روزدار هستم، من بی صبری نمی کنم، من سر و صدا نمی کنم، من قهر و غضب ندارم، من داد و فریاد نمی زنم، من صبر می کنم. اینی صائم. رشوت آماده شد، صبر کن، رشوت نگیر. معامله ربوی آمد، صبر کن، نگیر. به گناه و معصیت برابر شدی، صبر کن، از خود استقامت نشان بده. وقتی صبر کردید، اگرچه صبر تلخ است ولی بهر شیرینی دارد. چگونه؟ گرسنگی سخته، تشنگی سخته، ترک مسائل جنسی با همسر خود سخته، دوری از لذت ها و اینها سخته. همه اینها سخته، ظاهرا تلخه، اما بهر شیرین داره. بهر شیرینش چیست؟ از دروازه های جنت یک باب الریان هست، یک باب الصبر هست. تو که در رمضان روزه داری و صبر را پیشه خود میسازی، در حشر دروازه ها صدا میکنه، باب الصبر صدا میکنه بیا از این داخل بشو، باب الریان از اینجا داخل بشو. همه این مسائل. پس آنگاه میدانی که اگر در دنیا صبر ظاهرا تلخ بود اما بهر شیرینی داشت، چنان شیرینی که آن شیرینی ناتمام شدنی است. الله سبحانه و تعالی همه ما را جز صابرین داشته باشه و الله سبحانه و تعالی بر ما توفیق بده تا اینکه صبر بنماییم. ان الله مع الصابرین، الله همراه صابرین هست. ان الله یحب الصابرین والله یحب الصابرین، الله دوست داره صابرین. الله سبحانه و تعالی همه ما را جز صابرین داشته باشه. الله سبحانه و تعالی بر ما توفیق بده که ما برای دیگران اسوه صبر باشیم و دیگران باید بدانن و بفهمن که مدرسه رمضان ما را صابر گردانیده و ما را در لیست صابرین قرار داده. تا برنامه بعد همه شما عزیزان و بزرگواران را به خداوند کریم و رحیم می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.